اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللهم صل على محمد وآل محمد ورحمة السلام الله علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام علیکم السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بلی من من خوبم. خوبم الحمدلله. من خوبم. خوبم، متشکرم. عصر همه شما دوستان بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. انشاءاللہ سلامت باشید. زنده باشید. زنده باشید. تو امیدوار هستم دوستان روز خوشی و زندگی پربرکتی داشته باشید. خیلی خوب. متوجه هستید دوستان؟ ولی الان بفرمایید شما. خانم علینا سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. خوبم ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله خانواده من خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستن. شما الان چی کار میکنید؟ من الان دربار مادرم بیان میکنم آقا. الان میخواهم چه کار میکنی؟ الان چه کار سر میکنی؟ کلاس هستم و با شما صحبت خیلی خوب. میکنم. شما چه میخواهی بیان کنی؟ من دربار مادرم بیان میکنم آقا بله الان. بفرمایید، درباره مادرستان بیان کنید. بله آقا. سلام دوستان و عزیزان. آقا سلام. اسم من سیده علینا خاتون است. من اهل پونه هستم و در پونه زندگی میکنم. من طلبه فارسی هستم. من دو تا برادر دارم، خواهر ندارم. اسم برادران من سردار علی و سخاوت علی است. آنها دانشجو و طلبه هستند. اسم پدرم سید نقی عباس است. پدرم مهندس است. اسم مادرم سیده فزده است. مادرم اهل منبی است و الان در پونه زندگی میکند. مادرم خاندار است. ایشان بسیار زیبا و خیلی خوش اخلاق، نیک دل و خوشرو است. خیلی مادرم خوشگل. هر روز بله خیلی خوشگل و خوش اخلاق است. بله خیلی خوشگل و خوش اخلاق است. مادرم هر روز تو ساعت 4:30 برای نماز شب بیدار می شود. بعد از بیدار بیدار میشود. بله بعد از بیدار شدن ایشان مسواک می زند و وضو می گیرد و نماز شب می خواند. بعد از نماز شب نماز صبح نماز خوب می خواند. بعد از آن تعقیبات و دعا و تلاوت قرآن می کند. سپس نماز خواندن ایشان اتاق را بعد از جاری می نماز کند. خواندن. بله آقا. بعد از نماز خواندن، سپس نماز بله خواندن بله نہیں، پس از بله نماز خواندن. بله بعد از نماز خواندن ایشان اتاق را جارو می زند. سپس برای همه صبحانه می پزد. برای همه صبحانه آماده میکند. برای همه صبحانه آماده می کند. ایشان خیلی لذیذ و خوشمزه غذا می پزد. نه بله ایشان خیلی لذیذ غذا میپزد. بله بله یا ایشان غذای خیلی لذیذ. ایشان غذای لذیذ میپزد. بله ایشان غذاهای لذیذ می پزد. مادرم خیلی مهربون و صبور است. بعد از صبحانه آماده کردن برادرم را برای دانشگاه آماده می کند. سپس ایشان ظرفها می شوید و کارهای باقی ماننده خانه را انجام می دهد. ایشان همیشه به من کمک می کند. مادرم کتاب خواندن و خانه ها را همیشه تمیز کردن خیلی دوست دارد. ایشان همیشه به من درس می دهد. ایشان همیشه به فکر همه خانواده و دوستانش است و ایشان به خانه و کارهای خانه خیلی اهمیت می دهد. ایشان مربی من است. من مادرم را خیلی دوست دارم. من دعاگو هستم که خداوند ایشان را همیشه سالم نگه دارد. تمام شد آقا. دوستان خیلی خوب. احسن. متوجه شدید دوستان اینا را نویسید؟ بله آقا. بنویسید. بله. خب انا فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. من خوب هستم. شما خوب هستی؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله آقا انا خوب هستن. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا هم خوب هستند. شما بفرمایید، شما فارسی میخوانی؟ بله آقا من فارسی میخواهم. میخوانم. شما چرا فارسی میخوانی؟
برای اینکه من فارسی خیلی زیاد دوست دارم آقا. زبان فارسی را خیلی دوست دارم. بله. خیلی خوب. شما زبان انگلیسی نمیخوانی؟ بله. شما زبان انگلیسی نمیخوانی؟ میاره سمجھ میں آقا. شما زبان انگلیسی نمیخوانی؟ انگلیسی یعنی انگلیش. نه من الان زبان انگلیسی نمیخوانم آقا. من زبان انگلیسی نمیخوانم. بله. بله. خب شما بفرمایید، شما انار میخوری؟ بله من انار میخورم. شما سیب میخوری؟ بله من سیب میخورم. شما چرا انار میخوری؟ برای اینکه انار خیلی لذیذ است. بله خیلی خوب. بله خیلی خوشمزه است. بله. بله آقا خیلی خوب. سلامت باشید. تو شما بفرمایید، شما در حمام ظرف میشویی؟ نه من در آشپزخانه ظرف میشویم آقا. شما در آشپزخانه لباس میشویی؟ نه من در حمام لباس میشویم. شما چرا در آشپزخانه ظرف میشویی؟ بله آقا. شما چرا در آشپزخانه ظرف میشویی؟ برای اینکه من برای اینکه ظرف را در ظرف، بله ظرف را در بله در ظرفشویی میشویند، در آشپزخانه میشویند، چون بله. ظرف را در آشپزخانه میشویند. خیلی خوب. شما در حیاط دوش میگیری؟ نه من در حمام دوش میگیرم. شما چطور آقا؟ من هم در حمام دوش میگیرم. چه کسی در حیاط دوش میگیرد؟ دوستم در حیاط دوش میگیرد. دوست شما در حیاط دوش میگیرد؟ بله آقا. اسم دوست شما چیست؟ اسم دوستم میرم فاطمی است. ایرم فاطمه در حیاط دوش میگیرد؟ خیلی خوب. کار خوبی میکنند که در بله. خب از آقا من شوخی میکنم. من بله شوخی من میکنم. میدونم. بله. بله آقا. خب ایرم فاطمه کجا ظرف میشوید؟ انا فاطمه؟ بله آقا. ایرم فاطمه کجا ظرف میشوید؟ ایرم فاطمه در آشپزخانه ظرف میشویم. شوید. بله. بله. متوجه شدید؟ بله آقا. بله آقا. شما با ایرم فاطمه بازار میروی؟ بله من با ایرم فاطمه بازار میروم. شما چرا تنها بازار نمیروی؟ برای اینکه من تنها میترسم آقا. تنها میترسی. با ایرم فاطمه میروی؟ شما چرا با بله. ایرم فاطمه بازار میروی؟ چون من ایرم فاطمه را خیلی دوست دارم. بله. بله آقا. چرا با ایرم فاطمه بازار میروی؟ برای اینکه من ایرم فاطمه خیلی دوست دارم. ایرم فاطمه چه جور آدمی است؟ ایرم فاطمه بعضی وقتها خوشرو است، بعضی وقتها اخمو است. نه خوشرو بله. نه بله خوشرو بله و اخمو هم است؟ بله آقا بعضی وقتها. خیلی خوب. متوجه شدی دوستان؟ بله. شلوار. بله. نوشتید همه این واژه‌های جدید را شما دوستان نوشتید؟ دقت کنید. این چیست؟ بله آقا. بله خوشبو زهرا. سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم متشکرم. این چیست؟ این شلوار است. شما شلوار چه رنگی میپوشی؟ من شلوار آبی میپوشم. شما شلوار چه رنگی میپوشی؟ من شلوار سفید میپوشم. خیلی خوب. آن چیست؟ آن شمع است. شمع. شمع است. شمع کجاست؟ شمع کجاست؟ شام در خانه است. شمع در خانه است. روی میز است. چند تا شمع روی میز است؟ 2 تا شام روی میز است. شما با چه چیزی موهایتان را مرتب میکنی؟ شما با چه چیزی موهایتان را مرتب میکنی؟ من در شانه ماهایم موهایم را مرتب میکنم. شما با چه چیزی موهایتان را مرتب میکنید دوستان؟ یعنی کیا مطلب ہوا؟ یعنی آپ کس چیز سے مماثل ہیں؟ من با شانه موهایم را مرتب میکنم.
بله بله یا خوشبو زهرا شما چه؟ شما شاخ داری؟ نه آقا من شاخ ندارم. چه چیزی شاخ دارد؟ گاو شاخ دارد. چی چیزی؟ گاو شاخ دارد. گاو شاخ دارد. بز شاخ دارد. بله بوز شاخ چه دارد. چیزی در چای است؟ شکر در نه چای است. شکر نه، فارسی بولید شکر. شکر. شکر بله آقا. دوستان تلفظ شکر دیکھیے، در چای. تلفظ دیکھیے ایک دفعہ. شلوار، شلوار. شام، شام، شام. شام. سب سب بولیے، سب بولیے. شانے، شانے. علیشہ اختر، عرشی زہرا، فائز خانو، مترت فاطمہ نقوی. شانے، شانے. شاخ، شاخ. شکر، شکر. شلنگ، شلنگ، شلنگ. شیر، شیر، شیر. شیرینی، شیرینی. شطور، شطور. شترمرغ، شپاش، شوپاش، شوپاش، شوپاش. شومینه، شومینه. صندلی، صندلی. حسیر، حسیر. ناقص، ناقص. قوس، صندوق، صندوق. صحرا، صحرا. صابون، صابون. سائقه، سائقه. خب الان بفرمایید خوشبو زهرا، شلنگ کجاست؟ شلنگ کجاست؟ شلنگ در حمام است. شلنگ در حمام است. بله ایک دفعہ میننگ اور بتا دوں ایک دفعہ سب کو، پھر آپ سے پریکٹس کراتا ہوں. شلوار کہتے ہیں پینٹ کو، شلوار کو، جو بھی یہاں نیچے پہننے کی چیز ہے لمبی والی، ان سب کو چاہے لیڈیز ہو چاہے جینٹس اسے شلوار کہتے ہیں. اسے شلوار کہتے ہیں. شام کہتے ہیں کینڈل، موم بتی کو. شانے کنگھی کنگھا. شاخ سینگ کو کہتے ہیں. شلنگ کہتے ہیں پائپ وغیرہ جو ہوتا ہے. دیکھیں پائپ دو طرح کا ہوتا ہے. ایک پائپ جو فٹنگ میں دیواروں میں فٹ ہوتا ہے وہ پائپ لوہے کا یا پلاسٹک کا، اسے شلنگ نہیں کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں لولے. اسے کیا کہتے ہیں؟ لولے. پائپ. لولے کے معنی بھی پائپ ہے، لیکن کون سا پائپ؟ جو پانی کا، چاہے پلاسٹک کا ہو چاہے لوہے کا ہو، جو فٹنگ میں آتے ہیں پائپ، چاہے باریک والا ہو چاہے اتنا موٹا ٹیوب ویل والا ہو پائپ، لولے کہیں گے اسے. سمجھ میں آ رہے ہیں نہیں؟ لیکن یہ والا پائپ کون سا والا پائپ ہے؟ یہ وہی والا پائپ ہے جسے ارم فاطمہ پانی کی ٹنکی میں لگا کے واشنگ مشین میں فٹ کرتی ہیں. ربڑ وبڑ والا والا پائپ جو اٹھا کے لپیٹ کے رکھ دیتے ہیں الگ کو. سمجھ میں آیا؟ جی. یا وہ پائپ جس سے آگ بجھانے والے آتے ہیں، وہ پائپ سے پانی چھڑکتے ہیں، جو پائپ ہے وہ اسے کہتے ہیں شلنگ. اسے کہتے ہیں شلنگ. جی شلنگ. تو پائپ شلنگ کہتے ہیں والا پائپ جو ادھر لگا لیا تو کبھی ادھر لگا لیا پھر لپیٹ کے رکھ دیا. لیکن لولے کہتے ہیں جو فٹ والا رہتا ہے. صحیح ہے نہیں؟ شیر جو ہے وہ کئی چیزوں کو کہتے ہیں. شیر کئی چیزوں کو کہتے ہیں. کتنی چیزوں کو کہتے ہیں؟ دیکھیں شیر دودھ کو بھی کہتے ہیں. شیر دودھ کو بھی کہتے ہیں اور شیر کو بھی کہتے ہیں. شیر لکھ دیا میں نے، کسی نے کہا نہیں. ٹنکی کو بھی کہتے ہیں. شیر کو بھی کہتے ہیں شیر، اور دودھ کو بھی کہتے ہیں، اور پانی کی ٹنکی. کون سی والی ٹنکی؟ وہ نہیں پائپ نہیں، وہ جو کھولتے ہیں یوں کر کے نل. نل سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ وہ جو پائپ گھما کے ٹنکی کھولتے ہیں وہ اس کو بھی شیر بولتے ہیں. شیر آب، شیر آب. متوجہ شدی؟ لکھو دقت بھی فرمائی دوستان.
شیرینی یعنی مٹھائی، شتور یعنی اونٹ کیمل، شترمور اورٹیج بھلے شترمور جانتی ہیں شترمور؟ بلے ہاں وہی ایک بہانے باز ہوتا ہے، اس سے کہتے ہیں بوجھ اٹھاؤ کیونکہ تم شتور ہو، کہا نہیں میں مرغ ہوں، اچھا مرغ ہو مثلاً مطلب چھوٹا ہوں. نہیں تو پھر کیا کہتے نہیں، اس سے کہا بوجھ اٹھاؤ تو کہتا میں مرغ ہوں، تو کہا مرغ ہو تو اڑ کے دکھاؤ، کہا نہیں جی میں تو شتور ہوں. شتور مور اورٹیج بولتے ہیں، اورٹیج بھلے آغا. بھلے اورٹیج انگلش شتور مور. شوفاج وہی وہ میٹر میں نے بتایا تھا آپ کو، بھلے آغا. ایک بخاری لیکن وہ گیس سے چلتی ہے، شوفاج جو پانی سے، ایک ہوتا ہے شومینے. شومینے بھی دیکھیے کتنا تینوں سیم چیزیں ہیں، تینوں سیم چیزیں ہیں، بخاری شوفاج شومینے، لیکن زمانے کا استعمال کا فرق ہے. شومینے آپ نے شاید انگلینڈ لندن تو کسی نے نہیں دیکھا، پرانے سیریل وغیرہ میں آپ نے دیکھا ہوگا جو روم کے اندر اندر کوئی وہ بنی ہوتی تھی اور اس میں آگ جلتی رہتی تھی، لکڑی جلتی رہتی تھی، باہر کو اوپر دیوار میں سے پائپ لگا ہوا ہوتا تھا، اوپر اڑ جاتا تھا، روم کو ہیٹ رکھتا تھا جی. تو لکڑی وغیرہ جلتی رہتی تھی، دیوار کے اندر ایک جگہ بنی ہوئی ہوتی تھی دیکھا تھا جی، اس میں آگ جلتی رہتی ہے اور لکڑیاں، تو اس کا مطلب شومینے ایک ایسی بخاری جو دیوار کے اندر بنا ہوا ہے، خانہ سا ہوتا ہے، اس میں لکڑیاں جلتی رہتی ہیں. آغا لیکن اسلم صاحب نے اس کو چمنی بتایا تھا آغا، اس کس کی نے چمنی بولتے ہیں آغا اسلم صاحب نے. نہ چمنی نہیں، چمنی تو ویسے تصویر میں دکھ رہی ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے چمنی ہے، نہیں چمنی بھلے تو وہ چمنی شومینے کہتے نہیں. ادھر دیکھیے میں آپ کو دکھاؤں، شومینے. اب اس کا دھواں کیونکہ دیکھیے یہ دیکھ رہی ہے تیر کا نشان کہاں جا رہا ہے، یہ بلے دیوار کے اندر بنی ہوئی جگہ جس میں لکڑیاں جل رہی ہیں، اور یہ جو چمنی نہیں ہے یہ ویسا ہے دیوار سے ہٹ کے اس میں بھی اندر آگ جل رہی ہے. تو جو لکڑیاں جلتی بھی ہوتی ہیں وہ میٹر ہی ہے، ایک طرح کا دیکھیے شیلان اس والے پائپ کو کہتے ہیں، الولے والے وہ کیونکہ تصویر ایسی لگ رہی ہے جیسے چمنی ہو، جبکہ وہ چمنی نہیں، وہ ایک ایسا روم ہیٹر ہے کہ جو پرانے زمانے میں آپ کی دیوار کے اندر چوڑی سی دیوار ہوتی تھی، اس کے اندر لکڑیاں جلتی رہتی تھی وہ جی، الگ سے بھی چمنی جیسا بنا دیتے تھے، اس میں اندر لکڑیاں جلتی تھی اور دھواں پر نکل جاتا تھا دھواں. تو یہ روم ہیٹر ہی ہے ایک طرح کا. شومینے بھی روم ہیٹر ہی ہے. ہاں لکڑیوں والا روم ہیٹر یہ کہہ لیجیے، بھلے آغا. لکڑی سے چلنے والا، چلنے والا سے بہتر جلنے والا صحیح ہے، جلنے والا روم ہیٹر ایک ٹھیک ہے. شوفاج جو ہوتا ہے گرم پانی اس کے اندر گھومتا ہے، اس سے روم ہیٹ ہوتا ہے، لیکن بخاری میں گیس سے. ہوتی ہے اور صندلی شومینے بھی کرسی لکڑی میں. چیئر، بھلے حسیر کہتے ہیں چٹائی کو، حسیر چٹائی. ویسی چٹائی نہیں، ایک چٹائی ہوتی تھی جو پرانے زمانے میں بچھتی بھی تھی اور اس جیسی ایک پردے پہ ٹنگتی بھی تھی، چلمن کہتے تھے جسے اردو میں چلمن کہتے تھے جی. وہ چلمن ایسی ہوتی تھی کہ باریک باریک چیریاں ہوتی تھی، پیچھے پیچھے سے عورتیں اندر سے باہر کا دیکھ لیتی تھی کون کہاں بیٹھا ہے، نہیں جی حسین. اور وہی اسی طرح کی مسجد میں بھی بچھی بھی ہوتی تھی، لکڑی اس کی بنی بھی ہوتی ہے نا، اس پہ نماز بھی ہوتی تھی پہلے. حسیر چٹائی. ناقص یعنی ادھورا، ناقص یعنی ادھورا. قرص کہتے ہیں ٹیبلیٹ کو. صندوق یعنی صندوق. صحرا یعنی شتر کو جا شتر دار بیابان. دیکھیے ایک ہے جنگل ایک ہے صحرا، کیا فرق ہے جنگل اور صحرا میں؟ جنگل میں پیڑ ہوتے ہیں، صحرا میں نہیں جنگل ہوتے. میں پیڑ ہوتے ہیں، صحرا میں ریتی ریت ہوتا ہے. صابن یعنی صابن، سوپ صائقے بجلی لیکن آسمانی بجلی. ورنہ ویسی یہ والی لائٹ کو تو برق کہتے ہیں، برق. الان بفرمائید خوشبو زہرا شیلان کجاست؟ شیلان در حمام است. شما شیر میخوری؟ خوشبو زهرا
بله دختر شیرخوار است. دختر شیرخوار است. خوشبو زهرا شیر میخورد. بله خوشبو زهرا متوجه هستی دوستان؟ بله آقا بله. شیر کجاست؟ شیر در جنگل است. شیراب در حمام است. شیراب یا در رات در لیوان حمام است. در حمام. شیراب کس کا مائک سے آواز آ رہی ہے باتوں کی؟ خیلی خوب. شما شیرینی دوست داری؟ نه آقا بله آقا من شیرینی نه دوست آقا من دارم. چیزی دوست ندارم. شتر کجاست؟ شتر در صحرا. شتر در کجاست؟ شتر بانه کجاست؟ هم در صحرا است. خیلی خوب. اقرا فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ اقرا فاطمه سلام آقا. و علیکم السلام، شما خوب هستی؟ بله آقا من خوب هستم. شما خوب هستی؟ خوبم. اینجا نگاه میکنی؟ بله آقا. این چیست؟ این شوپاژ است. این چیست؟ این شومینه است. بله شوپاز کجاست؟ شوپاژ در اتاق است. شما چه داری؟ من صندلی دارم. چند تا صندلی داری؟ من 6 تا صندلی دارم. حسیر کجاست؟ حسیر در اتاق است. این صندلی کامل است یا ناقص؟ این صندلی ناقص است. ناقص یعنی ادھوری، ٹوٹی ہوئی. ادھورا. ٹوٹی ہوئی. بله قرص مریض چه میخورد؟ مریض قرص میخورد. بله. لباس کجاست؟ لباس در صندوق است. پول هم در صندوق است؟ بله پول در صندوق است. شما با چه چیزی دوش میگیری؟ من با صابون دوش میگیرم. این چیست؟ این سائقه است. این سائقه است. خیلی خوب. سائقه است. اختر سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم متشکرم. شما لطفاً با ایران فاطمه صحبت کنید. بله آقا. سلام خواهر. سلام شما خوبی؟ بله ممنون. شما خوبی خواهر؟ چوچرا بھی کرنا ٹھیک ہے، چوچرا بھی کرنا بله بله آقا بله. اور نگیٹو کوشچن بھی کرنا. شما خوبی؟ خانواده شما خوب هستند خواهر؟ بله خانواده من خوب هستن. خانواده شما چی خبر؟ بله آنها خوب هستند. شما چه کاره هستی؟ من دانشجو هستم. شما چه کاره هستی؟ من طالبه هستم. شما چیست؟ من ایران فاطمه است. اسم شما چیست؟ اسم من لیشا اختر است. شما چه میخوانی؟ من نماز و دعا میخوانم. شما چه؟ من الان درس میخوانم. شما کجا میروی؟ من بازار میروم. شما کجا میروی؟ من پارک میروم. شما ساعت چند بازار میروی؟ نگیٹو سوال کریں آپ، نگیٹو دونوں مل کر نگیٹو سوال ہی کریں. شما پارک نہیں می روی؟ شما بله. ساعت 4 پارک نہیں می روی؟ بله آقا بله. نگیٹو شما سوال اور چونچرا. بله بله آقا. شما ساعت شما پارک نمی روی خواهر ایران؟ ایران من پارک میروم. بله بفرمایید. شما چطور؟ شما پارک نمی روی؟ من هم پارک نمی روم. چرا شما پارک چه می روی؟ چرا شما پارک نمی روی؟ شما چرا پارک نمی روی؟ شما چرا پارک نمی روی خواهر ایران؟ بله من پارک میروم. شما چرا پارک نمی روی؟ شما چرا پارک نمی روی خواهر ایران؟ نمی روی؟ چرا من پارک میروم. آپ کو میں نے سوال سمجھے میں یہ جو سوال نہیں کر رہی ہیں ان کا ذہن بٹ رہا ہے، وہاں شور ہو رہا ہے. سوال یہ کر رہی ہوں. پارک کیوں نہیں جاتی؟ چون من مشغول هستم. شما چرا پارک نمی روی؟ چون من مشغول هستم. چون من
چون من مشغول هستم شما چطور؟ فرمائید شما چرا بازار نمی روی؟ برای اینکه من مشغول هستم. بله برای اینکه من مشغول هستم. خواهر شما چرا بامیه نمیخورد؟ خواهرم خواهر شما چرا بامیه نمیخورد؟ خواهرم بله خواهر من ہلو بامی میخورم. چرا نمیخورد؟ میری آواز آ رہی ہے خواهر آپ شما کو؟ بامیه چرا بامیه نمیخورد؟ خواهر شما چرا بامیه نمیخورد؟ من بامی ہلو میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ برای اینکه دوست ندارم. کیوں دوست ندارد؟ مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی، میں ریجوائن کر رہی ہوں، مجھے آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی بالکل. خیلی خوب. ارم فاطمہ کون ستا رہا ہے آپ کو؟ زیادہ اتنی شور ہو رہا ہے آپ کے یہاں، آپ کا ذہن بٹ رہا ہے. سب کزن لوگ ہیں جمع ہے اور ہماری طبیعت بھی کچھ صحیح نہیں لگ رہی، اس وجہ سے جو ہے بہت. آغا خواہر انا سے بول دیجیے، آج ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے خواہر ارم خیلی کی. خوب. فرمائش شما با بلے بھی فرمائش. خواہر انا بله خواهر انا سلام. سلام، شما خوبی؟ بله من خوبم ممنون. شما خوبی؟ بله منم خوبم. شما شما الان چه کار میکنی؟ بله من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما چرا بادمجان نمیخوری؟ بادم جان نمیخوری؟ بادمجان نمیخوری؟ بله بله. شما شما چرا بادم جان نمیخوری؟ چون من بادمجان دوست ندارم. شما چرا سیب نمیخوری؟ چون من سیب دوست ندارم. خواهر بله. شما چرا بامیه نمیخورد؟ خواهرم برای اینکه بامیه خیلی دوست ندارد. بله. بله. فرمایید. شما امروز نهار چه خوردی؟ من امروز نهار کیا کھایا تھا؟ من امروز نهار کڑی میخورم. کڑی خوردم گزرا ہوا ہے. بله بله من امروز نهار کڑی خوردم. شما چطور خواهر؟ بله من امروز عدس میخوردم. عدس خوردم. عدس خوردم. بله. بله. شما چرا کلاس نمی آیی؟ برای اینکه من مشغول بودم. بله شما چطور؟ بله بفرمایید خواهر. هلو شما آواز لباس نمیشویی؟ بله شما لباس نمیشویی؟ برای اینکه نه چون نہیں پوچھا ہے. برای بله مریض هستم. چون بله. نہیں پوچھا ہے انہوں نے، علت نہیں پوچھی، انہوں نے پوچھا شما لباس نمیشویی؟ بله من لباس ارے نمی اللہ اکبر. آپ بله لباس میشویی؟ لباس نمیشویم. شما لباس نمیشویی؟ چرا بله من لباس میشویم؟ نیگیٹو سوال ہے یار، کیسے سمجھیں گے آپ لوگ؟ بله آقا. شما لباس نمیشویی؟ چرا؟ من لباس میشویم من آقا. لباس میشویم. چرا من لباس نمیشویم یا نہ من لباس نمیشویم؟ بله نیگیٹو آقا. سوال کا جواب آپ لوگ سمجھ کیوں نہیں رہے ہیں آپ لوگ؟ نیگیٹو سمجھ سوال کا جواب، بابا نیگیٹو کا سوال کے جواب میں ہاں کے لیے چلا آئے گا، نہ کے لیے نہ آئے گا. پھر وہی غلطی کر دیتے ہیں علی شاہ اختر، آپ نے پھر وہی اٹھا کے غلطی کر دی. آقا صاحب میں نے آج مباحثہ نہیں کیا ہے، میں سچ بول رہی ہوں. تو پھر یہ آج کی بات تھوڑی ہے، پرسوں دو دن جو بدھ کے دن کی بات ہے یہ. اچھا آقا ٹھیک ہے. نیگیٹو سوال والی بات بدھ کے دن پڑھائی تھی میں نے. بله آقا. شما لباس نمیشویی؟ من چرا؟ بله چرا من لباس نمیشویم. وہ پھول کہنا چرا من لباس چرا من میشویم. لباس چرا میشویم؟ من لباس لباس میشویم.
کنیز رضوی سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوب هستم. شما خوب هستی آقا؟ خوبم ممنون. شما چه بیان میکنی امروز؟ بله آقا. شما امروز چه بیان میکنی؟ آقا بله؟ آقا مجھے کیا کہہ رہی ہیں؟ بله آقا، چه بیان میکنی؟ من برنامه بیان میکنم آقا. بله بفرمایید. بله آقا. سلام، اسم من کنیز رضوی است. اسم پدر من نیاب حیدر رضوی است. اسم مادر من سازده رضوی است. من هر روز ساعت 5 بیدار می شوم. سپس وضو می گیرم و نماز و دعا می خوانم. بعد از نماز قرآن می خوانم. سپس دوباره می خوابم. بعد از آن ساعت 7 صبح بیدار می شوم و مسواک می زنم. سپس اتاق ها را تمیز می کنم و جارو می زنم. سپس با خانواده ساعت 9:30 صبحانه می خورم. بعد از آن کار خانگی را انجام می دهم. ظرفها را در ظرفشویی می شویم. لباسها را در حمام می شویم. سپس در حمام دوش می گیرم. بعد از آن غذا درست می کنم. سپس اذان نماز می خوانم. بعد از نماز معمولا ساعت 2 بعد از ظهر با خانواده نهار می خورم. سپس نهار نیم ساعت بعد از نهار ساعت استراحت می کنم. بعد از آن درس می خوانم و تکلیف می نویسم. بعد از دوستان مباحثه می کنم. سپس بعد از آن دوستان مباحثه می کنم. ساعت 5 عصر بعد صورت درس فارسی می خوانم. به صورت مجازی صورت مجازی درس به صورت مجازی درس فارسی می خوانم. استاد خیلی خوب درس می دهد. یک ساعت آنجا درس می خوانم. بعد از کلاس اتاق را تمیز می کنم و جارو می زنم. سپس با خانواده چای می خورم. من چای را بسیار دوست دارم. بعد از بعد از نماز و دعا می خوانم. سپس بعد از نماز و دعا می خوانم. سپس نماز و غذا می پزم. بعد از معمولا بعد از نماز غذا می پزم. معمولا ساعت 10 خانواده غذا می خورم. سپس ظرف می شویم. بعد از با خانواده صحبت معمولا بعد از با خانواده کیا مطلب بعد از کس چیز کے بعد با خانواده کرتی ہیں؟ کس چیز کے بعد؟ اس چیز کا نام لیجیے. بعد از غذا پختن با خانواده می خورم. سپس ظرف می شویم. بعد از با خانواده بعد از کس چیز کا بعد ہے؟ اس چیز کا نام تو لیجیے جو آدھا چھوڑ کے آگے بعد از ظرف شویی بعد از ظرف شویی بعد یا بعد از غذا خوردن ظرف می شویم. آپ ادھورا چھوڑ کے آگے بڑھ جاتی ہیں. بعد از با ظرف می شویم. بعد از بعد از غذا خوردن بعد از غذا خوردن ظرف می شویم. پوری بات ظرف می شویم. بعد از با کہہ کے آگے بڑھ جاتی ہیں. بله آقا. ظرف می شویم و 12 شب می خوابم. تمام شد آقا. خوب نویس کی دوستان. بله آقا. دھیان رکھیے گا. کنیز رضوی ہے. میں کئی بار دیکھ چکا ہوں آپ کو جلد بازی میں آپ بعد از با اور بات شروع کر دیتی ہیں آگے. بعد از با خانواده غذا می خورم. بعد از با خانواده غذا می خورم کا کیا مطلب ہے؟ بله کچھ آقا. بھی مطلب نہیں ہے. بعد از با غذا می خورم. بعد از غذا پختن با خانواده غذا می خورم. یہ ہے پورا جملہ. بعد از جو کام کیا ہے جس چیز کے کام کے بعد جو کام کر رہی ہوں اس کام کا نام لیجیے. کس کام کے بعد؟ بعد از غذا پختن با خانواده غذا می خورم. ایسے ہوتا ہے جو پورا. آپ بعد از با کہہ کے آگے بڑھ جاتی ہیں.
بعد از با بله بازار آقا. می با خانواده بازار میرم، بعد از با خانواده غذا میخورم، بعد از ظرف میشویم. کیا ہوتا ہے بعد از با کر کے رکھ دیا آپ نے اٹھا کے؟ بعد از غذا پختن با خانواده غذا میخورم، بعد از غذا خوردن ظرف میشویم. ایسے ہوتا ہے. بله بعد از آقا. صبحانه با خانواده بازار میروم. پورا جملہ بولا کرے، بات پوری. خب توبہ فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ توبہ فاطمه، توبہ چرا حرف نمیزنن؟ توبہ فاطمه صدای من میرسد؟ توبہ دوستان صدای من میرسد؟ توبہ جوائن ہو کے ذرا اپنے کام میں لگ جائیں. کجا ہستی توبہ بله آقا آواز فاطمه؟ آ رہی ہے. بله. توبہ فاطمه خیلی خوب. ساجده سلام، شما خوب هستی؟ صدای من میرسد؟ بله بفرمایید. توبہ فاطمه، توبہ مائک تو آن کرنے نہیں آپ تو کیسے پتہ لگے گا؟ میری بھلے مائک بند ہے تو کیسے آواز آ جائے گی؟ آپ مائک بند کیے ہوئے ہیں، آپ کھولا ہے آپ نے. سلام، خوب نہیں ہستی آگا شما؟ مائک آن واش کرے گا. بله سلام آقا بله وعلیکم السلام. من خوبم شما خوب خوبم ممنون. شما بفرمایید. خوبم بله شما خانواده شما خوب هستن؟ نیٹ ورک کی پرابلم ہے. خبر آگا دوبارہ جوائن کیجیے آپ ریسٹارٹ کر کے نیٹ کو. آپ کی آواز ہی کٹ رہی ہے. آیت الزہرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا بله من خوبم شما خوبی؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. صدای من میرسد؟ بله آقا میرسد بله. این چیست؟ صدای شما میرسد این صفر است بله این صفر است. این چیست؟ این حسیر است بله شما حسیر داری؟ نه من حسیر ندارم آها مصیبت است. این مصیبت شما حسیر نداری، مصیبت. خب شما بله صبح ساعت چند بیدار میشوی؟ من صبح ساعت 7 بیدار میشوم شما صبح ساعت چند بیدار من میشوی؟ صبح ساعت 4:30 بیدار میشوم. شما صبح ساعت چند صبحانه میخوری؟ من ساعت 8 صبح صبحانه میخورم شما ساعت چند صبحانه میخوری؟ من صبحانه نمیخورم. شما بفرمایید شما روسری چه رنگی بیشتر دوست داری؟ من روسری صورتی بیشتر دوست دارم صورتی نہیں، صورتی. صورتی بله. صورتی دوست دارم صورت این کودک چطور است؟ صورت این پسر چطور است؟ بگی صورت این پسر زیباست. صورت این پسر زیبا است صورت یعنی چهره. شما کجا دست و صورتتان را میشویی؟ شما کجا دست و صورتتان را میشویی؟ من در دستشویی من صورت در میشویم دست و صورتم را میشویم. میں واش بیسن میں اپنے ہاتھ اور منہ دھوتی ہوں. من در دستشویی صورت تو دو برتی ہے ضرب سنک میں منہ دھوتی ہیں. یہ بتائیے سنک میں منہ نہیں دھوتے ہیں، بیسن میں منہ دھوتے ہیں. آگا سمجھ نہیں آیا کیا دستشوئی نہیں جانتی کسے کہتی ہیں؟ دستشوئی کہتے ہیں واش بیسن کو، اور ظرفشوئی کہتے ہیں سنک کو جس میں برتن دھلتے ہیں. بھلے آگا آپ کو واش بیسن اور سنک میں فرق نہیں پتا؟ آپ کی آواز نہیں آئی تھی نا تو اس لیے ضبط کہتے ہیں ریکارڈر یعنی وہ ٹیپ ریکارڈر. ریکارڈ ٹیپ کرنے ریکارڈر وغیرہ ٹیپ ریکارڈر کو کہتے ہیں. ضعیف یعنی کمزور. بله شما ضعیف هستی یا قوی؟ من ضعیف هستم
امضا، امضا یعنی سگنیچر، امضا یعنی دوسرا ورڈ سگنیچر. فضا نورد یعنی ایسٹروناٹ، فضا نورد یعنی astronaut. آن آغا چه کاره است، آن آغا چه کاره است. آن آقا فضانورد است. بله، آن آغا فضا نورد. ضلع کسے کہتے ہیں؟ سائڈ. ضلع کسے کہتے ہیں؟ سائڈ. ہاں، مثال کے طور پر اس مربع میں کتنے ضلع ہیں؟ ایک ضلع، دو ضلع، تین ضلع، چار ضلع. اسے کہتے ہیں ضلع. ایک چوکور میں، ایک مربع میں 4 ضلع ہوتے ہیں، یعنی 4 کنارے، یعنی ضلع. ٹھیک ہے. اور ایک تکونے میں، ایک ترکوڑ میں یعنی ایک مثلث میں کتنے ضلع ہوتے ہیں؟ 3 ہوتے ہیں. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ ضلع کا مطلب متوجہ شدید یا نا؟ کیا بولتے ہیں اس کو؟ ضلع کو جو چاروں میں نے نام لیے سائڈ ہی بولتے ہیں. ضد یعنی مخالف. ریاضی اپوزٹ، ضد یعنی اپوزٹ. بھلے. ریاضی یعنی میتھمیٹک، ریاضی یعنی میتھمیٹکس. اور قاضی جج. اگر نقطہ نہیں ہے یہاں پر دستخط میں تے کا نقطہ نہیں ہے. اگر جج میں جی کا نقطہ نہیں ہے تو دستخط میں تے کا نہیں ہے. دستخط ہوتا ہے نا آقا؟ نہیں صحیح ہے، دستخط صحیح، دستخط نہیں ہوتا ہے. صحیح ہے. تے سے ہوتا ہے، تو سے ہوتا ہے. نہ آقا تو اس سے ہوتا ہے لیکن جج والا نہیں صحیح تھا. دستخط مجھے بھی کنفیوز کر دیا. صحیح آگا دستخط صحیح، ہر جج نہیں صحیح تھا بس. آزولے اسے کیسے پڑھیں گے؟ آزولے یعنی ماس پیشی. آگا سنیے، دستخط میں آپ نے تے نہیں لگایا، تے نہیں لگایا، تے کا نقطہ سین کے بعد آقا پھر وہی خیر ہم کو. بتا رہے تھے. بھلے ہم بھی یہی کہہ رہے تھے. آزولے یعنی مسلس. وضو یعنی وضو. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بھلے آقا. اللہ بشیر پہ آقا فرمائیں. آقا خواہر مومنہ کسی کو نام پوچھ رہی تھی کہ ذاکر حسین کے نام سے کون ہے؟ مریم ہے، مریم ام رباب، مریم ہے. بھلے مریم ذاکر حسین، مریم نام ہے ان کا. بھلے. مریم کیوں، کیا ہوا؟ نہیں انہوں نے میسج کیا تھا. مریم نام ہے. جی ممنون کہہ رہی ہیں. آزوله یعنی ماسپیش. خب توبه فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ توبه. خب عرشی زهرا سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا. بله من خوب هستم، شما خوب هستی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستند. لطفاً شما با کائنات فاطمه صحبت کنید. بله آقا. سلام عزیزم. سلام خواهر. شما خوب هستی؟ بله من خوب هستم، شما خوب هستی؟ بله من خوب هستم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. بله شما چرا بادمجان یا نه شما چرا بامیه نمیخوری؟ بله این بله چرا بامیه نمیخوری؟ بله چون من بامیه نه دوست دارم. ندوز ہے، نہ دوز دارم کب پڑھایا میں نے؟ فیل نہ جب دارم. ہوتا ہے تو فیل کے ساتھ نون لگتا ہے، یا فیل تو دارم داری ہے نا، دوست نہ دارم نه دارم. بله نون آقا. وہاں لگے گا. بله شما لباس میشویی؟ بله من لباس میشویم. شما کجا لباس میشویی؟ من در حمام لباس میشویم. شما دوش نمیگیری؟
چرا من دوش میگیرم. شما روز جمعه دوش نمیگیری؟ چرا من روز جمعه دوش میگیرم. شما روز جمعه دوش نمیگیری؟ چرا من روز جمعه دوش میگیرم. جمعه. بله. بله میگیرم. بله شما تنها پارک میروی؟ نه من با برادرم پارک میروم. شما پارک نمیروی؟ چرا من پارک میروم. شما با چه کسی و با چه چیزی پارک میروی؟ من با برادرم و پیاده پارک میروم. بله شما با خواهرتان نه، شما با خواهرتان دعوا نمیکنی؟ بله من با خواهرمان دعوی میکنم. دعوی میروم. دعوا. بله بله شما غذا میپزی؟ بله من غذا میپزم. شما چه میپزی؟ من قورمه میپزم. شما بریانی نمیپزی؟ چرا من بریانی میپزم خواهر. بله. خواهرتان چرا مدرسه نمی رود؟ خواهرتان چرا؟ بله خواهرتان چرا مدرسه نمی رود؟ بله برای دانشگاه می رود. برای اینکه او یا ایشان دانشگاه می رود. دانشگاه می رود. بله برای پدرت پارک نمی رود؟ سوال صحیح سے کیجیے عزیزم. کیا کہنا چاہ رہی ہے کائنات؟ پدر شما پارک نمی رود؟ برای اینکه پدرم سوال کیا وہ سنیے پدر شما پارک نمی رود؟ بله اچھا چرا پدرم پارک می رود؟ روکیے غلط بات ہے. اس عمر میں پارک نہیں جاتے ہیں. بچے کسی پارک می رود؟ بله بچه کسی پارک می رود؟ با دوستش پارک می رود. با همسرش با مادرم. لیکن با مادرم رود. پدرم با مادرم پارک می رود. مادر اول یا مادر دوم؟ یک مادر است آقا. من یک مادر دارم. مراتب پدرتان باشید. مطلب کیا آگا؟ اپنے پاپا کا ذرا خیال رکھیے. بچے کسی پارک می رود. برادرتان چرا مدرسه نمی رود؟ برای اینکه او کارمند است. بله خیلی خوب. برادر شما هم پارک می رود؟ بله برادر شما پارک می رود؟ چرا برادرم پارک می رود؟ بچه کسی پارک می رود؟ تنها پارک می رود. تنها مراقبش باشید. شما شاید به نظر شما شاید تنها می رود. نه تو نزدیک کسی دیگر هم باشد. بله امروز چند شنبه است؟ امروز یک شنبه است. فردا چند شنبه است؟ فردا شنبه است. بله بله نیگیٹو سوال کیے؟ بله آقا. آپ کے سوال بھی کیے ہیں. اور چونچرا وہ بھی تو کیا ہے آقا. شما چرا بریانی نمیخوری؟ بله برای اینکه امروز من امروز پیزا میخورم. برای اینکه امروز من پیزا میخورم. پیزا میخورم. بله و موموز میخورم. موموز هم میخوری؟ بله شما بچه کسی موموز میخوری؟ من با خواهرم موموز میخورم. تا کی با خواهرتان موموز میخوری؟
تا کھئی تا کھئی با خاہرتان تا کھئی با خاہرتان موموز میخوری تا تائری تک تا کھئی کب تک بہن کے ساتھ کھائیں گی تا کھئی با خاہرتان موموز میخوری با ہمسرتان بخور حلال جب تک کو کیا بولیں گے پھر آگا؟ جب تک جیسے آپ نے ابھی پوچھا تا وقتی کے ازدواج نہ کنم تا وقتی کے ہمسر پیدا نہ شود ہم تا سر وقتی کے ہاں ہمسر پیدا نہ شود جب تک ہسبینڈ نہیں مل جاتا باخواہرم تب تک موموز میخورم انشاءاللہ انشاءاللہ خیلی زود پیدا میشه خدا انشاءاللہ یہ همسر خوشگیل و خوشرو و خوش اخلاق به شما بده به همه شما بده انشاءالله کسانی که ندارن نه فائز خانم دارن ولی کسانی که من ندارن دارد بله من دارم بگید شما بگید من دارم کسانی که ندارن به آنها خدا به زودی بدهد انشاءاللہ الہی آمین انشاءاللہ آقا خار مومنہ کہہ رہی ہے کہ آپ موموز کا نام زیادہ لیتے ہیں، آپ کو موموز زیادہ پسند ہے کیا؟ میں نے آج تک موموز منہ میں ڈال کے نہیں دیکھا کیسا ہوتا ہے پسند نہیں ہے اس لیے زیادہ اچھا لیتے ہیں نہیں لڑکیوں کا جسے دیکھو موموز جسے دیکھو موموز میں پتہ نہیں ایسی کون سی بلا نہیں کا نام آقا ہے ایک دفعہ میں نے کہیں بنتے ہوئے دیکھ لیے تھے مجھے تو الٹی آ رہی تھی کہ یہ ابلے ہوئے کھا کیسے لیتے ہیں کچے بھلے آقا من ہم دوست نہ آگا دارا گھر میں بنا کے کھا لیتے باہر بنا کے نہیں فرائی بھی نہیں تو ابلے ہوئے کیسے کھا لیتے ہیں کچے سے لگتے ہیں مجھے تو اس کو بالکل فرائی بھی کرتے ہیں آگا اس کو فرائی کر سکتے ہیں آگا اسٹیم دو ہوتا ہے طریقے سے ہوتا ہے ان کو اسٹیم اور فرائی فرائی ابلے ہوئے بھی کھاتے ہیں اسٹیم والے وہ نہیں کھاتے ہم تو تل کے وہ تو کھاتے ہیں محلت میں بھی نہیں اترے بالکل بھی تو دوستان احسن کی خدمت آگا لڑکیوں کی اتر جاتے ہیں بس بھلے لڑکیاں تو بس پانی بتاشے وہ دیکھی وہ آپ نے دیکھا تھا ممبئی کا وہ ایک بیچاری بڑی کیوٹ سی تھی وہ روڈ پہ بیٹھ گئی بیچ روڈ پہ اور رو رہی تھی بچوں کی طرح بلک کے مجھے دو پانی بتاشے کم دیے میں اس پر ٹھیلا نہیں چاہتی نے ہٹاؤ یہاں سے بھلے خوب ساجدے سلام شما خوب هستی وعلیکم السلام آقا من خوب هستم شما خوب خوب هستی؟ ماما شما زود یه چیزی بیان کنید و ما کلاس تمام میکنیم من امروز درباره شهر کراچی بیان میکنم شهر کراچی بیان میکنید بفرمایید بیان کنید سلام اسم من سایزه زیرا است من اهل پاکستان هستم و در کراچی زندگی میکنم کراچی شهر بزرگ و زیبا پاکستان است من در کراچی زندگی میکنم در کراچی رستوران های خوب زیادی دارد آرامگاه قائداعظم محمد علی جناح در کراچی است در کراچی لباس حیا بسیار خوبی پیدا می شود من لباس یک های شنبه زیبا بله لباس های زیبا زیبا فروخته می شود یا می فروشند من یک شنبه با خانواده برای شام بیرون می روم در کراچی در تابستان 2 ماه گرمی شدید وجود دارد نه سپس در باران تابستان هوا 2 ماه هوا خیلی گرم است گرم است سپس باران می بارد و هوا خیلی بسیار نہیں هوا بسیار لذت بخش دلپذیر می بله شود در کراچی گول گپه ها خوش مزه پیدا می شود من گول گپه ها را خیلی دوست دارم دعای من این است خداوند همیشه پاکستان ما را محفوظ و سالم نگه دارد بله پاکستان را نگه دارد و آنجا شیعان را هم نگه دارد شیعیان آنها را هم محفوظ نگه دارد با بنی امیه نسل بنی امیه نگه دارد بله شیعان را هم آنجا نگه دارد خدا بله بفرمایید بله تمام شد آسان دوستان متوجه شدی؟ بھلے آقا بله دوستان وقت هم تمام شد و انشاءالله فردا حتما دوستان کتاب این را بخوانید بنویسید و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین اللهم صل انشاءالله دوستان موفق و مؤید باشید مراقب خودتان باشید انشاءالله خدا نگهدار شما و انشاءالله دعاگو هستم به امید دیدار انشاءالله و دعاگو هستم انشاءالله با همسرتان انشاءالله همه چی دوست دارید بخورید و همه جا دوست دارید بروید با همسرتان بروید انشاءالله خداوند یک همسر خوشگل و خوشرو و خوش اخلاقی به شما همه شما بدهد انشاءالله
شما هم همچنین. سلامت باشید. خدا حافظ.